منال میگیرم میبینی؟ خب ساوند ها میبینیم، ساوند ها میبینه آج چیز ها ساوند ها جور میکنیم دیگر باز کدر ها میفهمی رایت کلک میکنی در بولای تو کت در اینجا آمده شارت کت کی میتی شما سیز شارت کت کی اوپن کدر ها میفهمی کجا بره چی کار کنی و مشکل نیست اینی شارت کت کی هست ببینی میای بولای آیکن او تو کت رایت کلک پراپرتیز در پروپرتیز آمده در اینجا شارتکت هست در شارتکت سعی کنید در قسمت چی میگه بر شما شارتکت کی کنترل آلت آر ای را به خاطر که حرف اول اتوکد چی هست ای هست سیز کنترل آلت آر ای را میگیری اوکی میکنه کنتینیو دیگه نیاز به چیز نداره شما بری بالا از این دبل کلیک کنی یا رایت کلیک کنی اوپن کنی و یا بیایی در یک قسمت در پروگرام باز بری در اوتو دسک از اوتو دسک شما اوتو کده بگیری باز کنی سیز نیاز به این کارا نیست فقط آلت آر کنترل ای را بالای کیبورد فشار میتی خود پروگرام چی میشه رن میشه براتون سیز اینی صفحه زمانی اومد شما یک صفحه جدید این از اینجا انتخاب میکنی سیز صفحه جدید متریک باشه چی باشه این رو اوکی میکنی برای خود زمانی که رو اوکی کردین این صفحه برای شما ظاهر میشه اصلا یک چیز رو یاد داشته باشه که این از این قسمت ما شما صفحه درافتینگ داریم در درافتینگ روبین میباشه مثل ورد 2007 و 10 و 12 و اینی این شکل روبین میباشه یا هیچ کدام تفاوتی نداره کلش یک گپ صرف با شکل تولبار یا را گرفته در اینجا آورده جا و جای کرده برای شما سیز در این قسمت شما پس دوباره در اینجا به بالا از این اوتوکد کلاسیکل انتخاب کنید پس حالت کلاسیکل برتان میاره حالت کلاسیکل شما تنظیم و قدم میتونید در سبا چه رقم تنظیم میتونه شما به طور مثال استاندارد میگی کارم نیست این استاندارد انتخاب میکنی اینی شد دلیت میکنی یعنی تنظیمات یک خود ما اجرا میکنیم بالای سیز و میگیم که لایر از اینجا پایان که او بالا باشه پس ما لایر از اینجا چه کار میکنم لایر دوباره میارم یه دقیق قسمت ما جا و جای میکنم لایر که وقتی در اینجا ما جا و جای کردم بدل خود کارا را میکنم میرم میارم این قسمت اینی شام لایر پراپرتیز اینی خود لایر هسته لایر میارم در اینجا جا و جای میکنم میتونم که جای از این تغییر بده مثلا این را کلک کنی بری در این قسمتی هدفی است که شما بفهمی که در اینجا چه کار کرده میتونی شما سیز این را زمانی که شما انتخاب کردی میای نیروانی بیار دیگه در این قسمت که زمان شما آمده اینی آلت هست و در اینجا شما رایت کلک میکنه از اینجا میتونه شما ادیت کنه و اگر اینی جا نبود شما چه کار میکنه در این نقطه خواستی نقطه به جای نمیشه رایت کلک در اوتوکد میه در اوتوکد که آمده این شارتکت ها کلش اینجا برتان است لایر چک زدگیست درا چک زدگیست موریفای چک زدگیست و شما چی را میری در اینجا مثلا اوربیت داریم و ویو داریم اوربیت میری اوربیت که چک زده می بالای از اینجا کلک میکنه پس اوتوکد گرفته می در قسمت پایان می چی را میاری برای خود مثلا ویو را میاری ویو در 3D اکثر وقت با کار ما میاد ویو را کلک کرده میاری در کجا جا بجا میکنه میاری در قسمت جا بجا میکنه برای خود و اینی اوربیت است اوربیت میگیره میاری در قسمت میمونه برای خود یعنی یک هدف ما است که یک سفیر دلخواه ما با دل خود میسازیم پس بالا از شارتکت کار کلیک میکنی رایت کلیک کرده می از اینجا شما ویدیو رو فشیر میاری ویژوال استایل ویژوال استایل این حالت های 3D رو برای ما مشخص میسازه از اینجا کلیک کرده میاری میرم تنظیم میکنی در این قسمت برای خود میرسانی میشه میبینیم که اینقدر چیز نیازمندی ها یک ما ضرورت داشتم دینی میجا برای خود جا و جای کردم این سفر خود ما به شکل دلخواه و دل خود ذخیره میکنیم چرا قمی رو میتونیم ذخیره کنیم این در این نقطه یک آمده در قسمت ورک سپیس از اینجا آمده شما چی رو میگیری سیف کرند از سیف کرند از مثلا به نام سپیشل پیچ یا ما برش میتیم سپیشل پیچ یا مای پیچ هر چیزی که شما خودتان بخواهی سیف کردیمش وقتی که سیف کردیم میگیری یا برای خود حال ما در این قسمت این از اگر ما بیم درافتنگ بگیرم ببینید درافتنگ میگیرم روبین پیج میاره برای ما یعنی روبین کار میاره برای ما و اگر ما دوباره رفته کلاسیکال بگیرم بیایم بالا قسمت چی کلاسیکال اوتوکد کلاسیکال باز هم اوتوکد کلاسیکال بدل خود یک چیز میاره برای ما سیز همون چیزایی که ما تنظیم کردیم چطور میتونم کنم رو دلخواه برای ما اوتوکد جا و جای کرده باشه او را در صفحه سپیشل پیج ما برای خود ذخیره کردیم که این سپیشل پیج کلیک کنم هر آن تنظیماتی که ما در اینجا اجرا کرده بودم این سر جایش است و تغییر نمیکنه برای ما درست
مثلا میخوای سفید اون سفید نباشه سیاه باشه، مثل یک اتوکد 2010 2011 است. شما دمینوی تولز میای، دمینوی تول زمانی که اومده در اینجا اپشن داره، زمانی در اپشن اومده در دیسپلی میای. از دیسپلی شما چی داره؟ ده قسمت کالر داره. کالر سه انتخاب کرده سعی کنی یونیفرم بگراند، یعنی بگراند یک نواخت شما چی از کالرش؟ وایت. میتونه که چی بگیره؟ بلک بگیره، بلک برتون میاره. درست؟ دولت چی است؟ 2D model space است. شکلی اوت هم میتونه تغییر بده، دیگه ایش ای حالت هم میتونه، یعنی بلک ادیتور هم میتونه، بلاک ادیتور هم، کامون لاین هم میتونه، تمام از یاره بخواهی بر خود تغییر میده. مثلا این سیاه بر خود جور کرده، یعنی کرسر است، حالت کرسر هم میتونه شما تغییر بده بر خود. درست؟ کرسر هم با چه شکل باشه براتون، و این جای ویو پورت است، ویو پورت هم میتونه تغییر بده. بک‌گراند که وقتی بر خود گرفته اپلای کلوز میکنی رو موکی میکنی، سعی کنی صفحه بر ما چی شد تغییر کرد. درست؟ آلی صفحه که وقتی بر ما شما تغییر کرد، اینی کم آنلاین است، کم آنلاین رو میتونه که شما بر خود تغییر بده. مثلا به بالای اپشن از تولز دوی اپشن به در اپشن در کلرز به در اینجا ما شما کم آنلاین داریم، نه کم آنلاین انتخاب میکنی، سعی کنی این کالر اینی کم آنلاین است، رنگش به این شکل است، من رنگش سفید میسازم، این اپلای کلوز میکنم، میبینه کمان در اینجا چی شد؟ رنگش تغییر کرد بر ما. درست؟ رنگش تغییر کرد. خب حالا دیگه شما در اینجا چی کار کرده میتونید؟ در صاحبا که این یک هست حالت چی رو بر شما نشان میده؟ حالت پرنت لی‌آوت در ورد و اکسل شما چی داشتی؟ پرنت لی‌آوت داشتی، نه؟ ولی اینجا به نام چی هست؟ به نام لی‌آوت هست، صحیح؟ و اینی مدل است که حالتی هست که ما دراوینگ هم در اینجا تایپ میکنیم، بر خود تایپ میکنیم دراوینگ خود. دیگه شما چیکار کرده میتونید در صاحبا که در یک قسمت مثلا اینی اسکیمک های بغلار اگر شما سعی کنید میه در یک قسمت بالای اپشن کلیک میکنید، شما حالا اینی اسکیم دارک هست، میبینی لایت اک زمانی کلیک کنید اینی اسکیمک هست، یعنی زیر اینی مودیفای اینی نقطه یک ها اینی کالر هایی که اینجا هست، این اگر ما اپلای کنم سعی کنید تغییر کرد، میبینی روشن شد براتون، دیدی؟ خب اینی کالر اسکیم هست، میتونه کالر اسکیم رو بر خود تنظیم کنه. خب اینی سفر که وقتی ما خوب مشخص بر خود تنظیم ساختیم در سایبا، در صفحه اتوکد دو چیز، سه چیز عمده بر شما ضرور است. در قدم نخست اسکیل یا واحده که شما دراوین میکنه، در قدم دوم پیچ یا صفحه که با کدام فرمت بر شما جا بجای شود، و در قدم سوم شما انتخاب میکنه که ما از کدام درای مثلا از 2D ما کار بگیرم یا از 3D کار بگیرم. موضوع عمده شما میتونید که مثلا اگر بخواهی که صفحه خود چی کنه واحدش تنظیم کنه، واحدک تنظیم میکنه می دمینوی فرمت می ده قسمت شما چی داره؟ یونت داره، میبینی یونت کلیک میکنه این صفحه بر شما میاد. اگر بخوای شارتکت امیره بری UN بالا اسپیس کلیک میکنه این برتان میاره. درست؟ شارتکتش در این صفحه بر شما چی میگه؟ لنت تایپ، نو طولتان چی شکل باشه براتان، اینی دسیمال اشاریه را میگه برما، ارکیتکچر شکل مهندسی را برما میگه، یعنی اینی فوت شد سیز، اینی ام شد، شکل کسری بر ما شما گرفته میاره. عین شکل اگر انجینیرینگ هم بگیریم اون موقع پس فوت انچ بعد از اشاریه بر ما انچ گرفته میاره، و یا فرکشن کسری رو میگیره، یکی بر ده، یکی بر دوازده، یکی بر بیست، یکی بر سی، هر قدر ما شما خواسته باشیم. و میم از این قسمت ساینتیفیک، ساینتیفیک چی معنا میده؟ مثلا ما شما 1000 داریم، 1000 نوشتن میکنه، ده ضرب چی نوشتن؟ ده ضرب ده بتوان سی، ده ضرب ده بتوان سی هم چی از بر ما شما 1000 است. درست؟ و یا 0.302 نوشتن میکنه، نوشتن میکنه 2 ضرب ده بتوان منفی 4، این ساینتیفیک شد بر ما شما. و اینی دسیمال که است حالت اشاری است، حالت اشاری ساده ترین ارقامی است که ما شما استفاده کرده میتونیم. و در اینجا پرسپشن است، پرسپشن دقت اشاری را میگه. مثلا دقت اشاری چی معنا میده؟ اگر ما شما 99.9 داشته باشیم یک دقت داریم، اگر 99.99 داشته باشیم دو دقت داریم، همونطور هر قدر یک زیاد شد دقت ما زیادتر شده میگه. یاسم دروازه پیش کنیست کنیم. خب در این قسمت هر قدر ما گفتیم پرسپشن زیاد کنیم زیاد میشه، اما سالتر شیرینی است که ما شما 1.99 بگیریم باش دو ارقام بگیریم کار ما ساده میشه. از اینجا ما لنت خلاص شد. اینجا انزرشن اسکیل است. این هست با انزرشن اسکیل، یعنی واحداتی که ما در دراوینگ خود از پیش استفاده میکنیم چی باشه بر ما. ببینید این قسمت بر ما چی ها داره؟ اندیس داره، اینج داره، فیت، مایلز، میلیمتر، سانتیمتر، متر، کیلومتر، بالاخره یارد، هر چیزی که ما شما داشته باشیم.
ما میتونیم که از هر کدومش استفاده کنیم. مثلا سانتی متر اگر من انتخاب میکنم، اسکیل ما که ما وارد میکنم در صفحه خود با اساس سانتی متر است برای ما. و در قسمت پایین که میگم لایتینگ است، لایتینگ این شفافیت چی را برتان میگه؟ خط میگه. شفافیت خط به این معنی که اگر شما هر قدر یک چیزی پیش بره شفافیتش کم شده میره. متوجه شدین؟ باز در سرکلا ما برتان نشان میدم امریکن که هست این شکل یک چیز خود بر خود داره. امریکن یک قسمی است که اگر شما سرکلا میگیری هر قدر یک پیش بره سرکلا یک تار دیگه بر خود جور کرده میره، درست؟ و اگر ما شما انترنشنل میگیریم شکل پولیگان خود ساخته میره. همینطور اینی ها حالت است، مثلا جنریک داریم ما و شما دیگه. انترنشنل از اینجا عموما مردم از انترنشنل استفاده میکنه براتون، صحیح است؟ خب در این قسمت میم انگل تایپ است، یعنی نوع زاویه چه رقم باشه. نوع زاویه دسیمال دگری یعنی زاویه اشاریه دار، مثلا 45.20 درجه، 45.40 درجه. و از اینجا میتونی شما درجه دقیقه ثانیه را بگیری، اینی پرسپشنش هستن، دقتش شما بر خود بگیری. و از اینجا به گرید بگیری با اساس 400 گفتنی میتونی رادیان بگیری، درست؟ و رادیان که وقتی گرفتی یک دایره بر ما 4 پای رادیان میشنی، صحیح؟ اون گرید اگر گرفتی 400 میشه بر ما شما. و اینی سروی است، واحد سروی بر ما شما میاره. اینی نارد مانومیته، ایست مانومیته، صحیح؟ که ما شما دیستنس فاصله را از ایست چقدر بگیریم، از نارد چقدر بگیریم. چون سر کار ما شما با ارکیتکچر است، ما شما دسیمال دگری را میگیریم، پرسپشنش چقدر میگیریم، دو دانه میگیریم. اینی کلاک وایز و کلاک وایز زاویه را میگه که به جهت عقربه ساعت باشه، صحیح؟ اگر شما انمی را چک میزنی کلاک وایز شد، اگر چک نمیزنی انتی کلاک وایز میشه، زاویه شما برخلاف عقربه ساعت مثبت میباشه. اینی یک تنظیماتی است که ما شما از یونت میگیریم و دیگر اوکی میکنیم با شما، صحیح؟ مرحله بعدی اساسی در اتوکد چی است که شما چه کار میکنی؟ واحد خود تنظیم کرده، اسکیل صفحه داره تنظیم میکنی برای خود. اسکیل صفحه را که وقتی تنظیم میکنی از مینوی فرمت آمده در اینجا سعی کنی drawing limit است. drawing limit یک مسیج میده بر شما که میگه reset model space limits specify large left corner، یعنی کنج چپ و گوشه را شما چی کنی؟ یعنی شروع وقت شما میکنی از چپ از یک گوشه شروع میکنی. مثلا یک کاغذ اگر بگیری 20 سانتی بگوی، این 20 سانتی از 0 سانتی شروع شده، صحیح؟ از 5 و 6 شروع نشده. بنابراین اگر شما شارتکت میگیری پس لیمیت نوشته میکنی، لیمیت یک نوشته کردی انتر میکنی، لیمیت یک نوشته کردی انتر کردی، باز هم میگه شما چی میشه؟ آماده میشه. در این قسمت وقتی که آغاز کار شما میشه نوشته میکنی که 0.0، یعنی از 0.0 برای ما آغاز کو انتر. پس آن میگه specify upper right corner، طرف راست و بالا را انتخاب کن. اسکیل پورتریت لندسکیپ ما شما داریم، یکش ساده است یک شفتیده است. اگر ما شما پورتریت بگیریم 21 سانتی متر در 29.7 سانتی متر است، صحیح؟ اگر ما شما لندسکیپ بگیریم بازی 29.7 در 21 سانتی متر میشه. این شکل اگر ما ایتری بگیریم ما چه کار میکنیم؟ در ایتری 29.7 سانتی متر سر جایش ما 21 دو برابر میسازیم. این شکل دوش هم دو کار میکنیم برای سیز. اینا ما در این قسمت اگر شما میخوای ایفور لندسکیپ باشه برای شما 21 سانتی کاما چقدر دیگه بتیمش؟ 29.7 سانتی انتر. این یک اسکیلی است که زمان شما فول پیچ پرنت میگه تنها برای شما پرنتر چی را پرنت میکنه؟ ایفور را، صحیح؟ اما صفحه خود اتوکاد یک صفحه لایتنایی است، هر قراری که بخواهیش تو دراوینگ کده میتونی. بنابراین یک صفحه با بدل خود جور میکنیم. مثلا ما میخواییم که یک دراوینگ جور کنم که در اونجا تمام مسائل باشه، مثلا پلان باشه، فرست فلور، سکند فلور، تیپیکال پلان و فاوندیشن باشه، دیگه بیسمنت باشه، سکشن باشه، ویوز باشه، دیتیلز باشه، یا کلش در یک دراوینگ زمانی که ما میخوایم جا بجا شه یک اسکیل کلان برش میتونیم. مثلا یک متر در یک متر، 5 متر در 5 متر، هر قدر یک خود ما خواسته باشیم. بران ما لیمیت سوارش انتخاب میکنیم، لیمیت یک وقت انتخاب کنیم 0.0 میتونیم انتر میکنیم و برش میگیم 500 سانتی متر کاما 500 سانتی متر انتر. اینی دیتیلی که ما حالا برای صفحه خود دادیم، اینی 500 در 500 در 5 متر است، هر قدر که ما خود ما خواستیم برای دراوینگ میکنیم.
درست شده انشاءالله. دیگه در قسمت پایان که شما می این زمانی کلیک کنید بالای پیپر شما میری و پس کلیک کنید بالای پیپر رفته شما درست دوباره بالای از کلیک میکنید ما می بالای چی میتونید که از این قسمت با شما بالای مدلینگ بیایید سیز بالای مدلینگ از اینجا بیایید و از اینجا اصل مهم اسکیل از بر شما که روتیشن گیره باید بفهمید از شما که چی از بر شما سیز ما شما بلاک داریم بعدا ما نموهای شمال مثلا اختلاف سطح را و یا اشکالی که مثلا به بدروم به بسروم بر ما شما کار می و تشناب آسه است تب می باشه و یا می باشه واش می باشه یا را باز ما وقتی که وارد می کنیم اسکیل خود سانتیمتر ما گرفتیم حال اسکیل یک به نسبت یک به این مانا که یک سانتیمتر یک سانتیمتر نشان بده اگر ما اسکیل یک به نسبت سطح می گیریم به این مانا که ما یک سانتیمتر که او خودش داره در صفحه که ما وارد می کنیم چند باشه 100 سانتی متر باشه سایز ده اینجا نگه بهتر است که شما یک در یک بگیری یعنی یک سانتی رو در یک سانتی بگیری اگه یک بار نسبت 100 میگیری با شما یک چیز بسیار کلان وارد میکنه ده اینجا سایز بزرگش میکنه عین شکل خودتان رو میتونی که از اینجا اسکیل بر خود تعیین کنی کستوم انتخاب کنی یعنی اد کنی یک اسکیل بر خود بده این نیم است نیم دو اینجا نامش میاد میتونی که اینجا یک بار نسبت چند رو بگیری 5000 یک با نسبت 5000 سعی کنی اینی پیپر یونت است اینی دراوینگ یونت است با این مانا پیپر یونت در کاغذ و دراوینگ یونت چی هستن؟ یک بر یک است اینی رو یک بر چند شما می سازید 5000 یعنی یک واحده که در کاغذ باشه در ساحت چقدر باشه این دراوینگ 5000 باشه سعی است؟ بنابراین این را اوکی میکنی شما وقتی که اوکی کنی را اوکی میکنی دوباره در اینجا که بیایی یک بر نسبت 5000 اینجا بار تا اضافه شده این است درست شد؟ این شکل از اسکیل میتونه که شما کار کنه خب اینی مسائل بود که بالای اسکیل ما شما کار میکنیم در بعض بعض کامپیوتر ها اینی قسمت سعی کنی بر شما هاردویر اکسلیرتور آف هست این در کلان وقت بر شما کار میاد 3D داره در 3D متریال وارد می سازی متریال از زمان شما وارد ساخته در اونجا شفافیت درست متریال رو میگیره باز اینجا شما چه کار میکنی به خاطر از اینکه خوب کار کنه این هاردویر اکسلریشن آن می سازی اینی را که با شما آن ساخته اکتیو کرده باز این برای شما چه کار میکنه دیگه سری کار کرده میره متوجه شده این سری کار کرده میره خب اینی را چک میزنی و خلاص برش درست ان شاء الله دیگه اینی کار کارمند تنظیمات از این بود انشاءالله رحمان بعد از این بخیر ما شما احساس پیش میریم که چه کار کرده میتونیم و مودیفای است این اصلا با این قسمت رو بنام مودیفای یاد میکنه درا یاد میکنه و این بنام مودیفای درا ما ترسیم میکنیم مودیفای شناسایی ترسیمات میگه با این معنا چیزی را که ما دراوینگ میکنیم بالای از اون که ما کمی و کاستی میاریم اون رو بنام چی یاد میکنن مودیفای یاد میکنن صحیح خب در قدم اول ما شما کاری که میکنیم میم از لاین کار میکنیم بالای لاین شما زمانی کلیک میکنید صفحه می اسپسیفای فرست پوینت یعنی نقطه آغاز لاین کجا باشه برای شما واضح معلوم است که وقتی ما بالای یک کاغذ ترسیم میکنیم فرمت های خاص برای خود داریم با وجود یک فرمت داریم ما از شروع خط فرمت نمیگیریم یک اندازه فاصله میتیم از گوشه های کاغذ مثلا ما اینجا میگم که 10 سانتی کاما 10 سانتی از محور X اولش از محور Y دویش هست این هر سانتی سیز با محور X 10 سانتی باز با محور چی؟ Y 10 سانتی از نقطه مختصات برامد دو ترسیم کن سیز؟ این خو آل منظم نیست زمان شما به اینجا همراه سکرال میتونه که ای را پیش ببری و پس بیاری و سکرال هم صحیح کار میکن جا نه خب کلک نیه خلاص هست این هر نه در ارتور حال ما فعال میکنیم در صاحب یک کار دیگه است که زوم باید بکنه نه خود از این ماوس خراب است ماوس ماوس خراب است ماوس خراب است خب فرق میکنم ارتو با این مانا که سترایک لاین بر ما جور میکنه حالا خب ببینید زاویه ای از بر ما شما نه لاین زاویه ای است و زاویه شما اونجا بر ما میگه 39 چند درجه کم بگیریم 40.03 درجه است طولشان بر ما میگه اینی خودش به نام چی از بر ما شما داینامیک اینپوت است سابق در 2002 که بود در 2002-2004 این کپا نبود این حسابا تمام نیمی کارا را از کمان لاین میکردن ان میدادن از فکس میگرفتن باز ما یکی از او را کار میکنم بر تا که چطور میتونستن سابق قضیه استفاده کنن از خود کمان لاین استفاده کنن دیگه
او در این قسمت است که زمان شما بخواهی که اینوی داینامیک میبینه، داینامیک امپورت که F12 شارتکت چست، این را از بین ببره، آل سایکل یک چیز را برطور در صفحه نشان نمیده، میبینه خالص یک لاین نشان میده، زمانی که را کلک کری با تمام تغییرات ای براتان نشان میده که مشخصات از 2004 به بالا برشان اضافه شده دیگر. خب مسئله بعدی ای است که ما میخواهیم که لاین به شکل صفری بیارم، به شکل 90 درجه 180 درجه راست بیاید، از پیش ما کچ نبیاید لاین ما. بنابراین در اینجا شما ارتو داره، میبینی ارتو مود، ارتو مود کلک کنی سعی کنی ما یا 90 درجه یا 0 درجه میدانم، درست؟ و اینوی شارکت شه فشت از بالا فشت کلک میکنی غیر فعال میشه، پس کلک میکنی فعال میشه براتان. مثلا یک پلان شما میگیری بر خود را ترسیم کنی 30 سانتی، 30 را برش مندازی انتر میکنی، در 30 سانتی از شما میخواه که آیا ادامه میدی یا خیر. مثلا من انتر میکنم میره ادامه میدم. در این قسمت به خاطر که اینمی دراوینگ ما خوب پیش روی ما بیایه، ما به اینجا برش چی کار میکنم؟ یا سایبا زوم زید بر زوم هست سعید زیره که وقتی انداختیم یا زید میگن یا زی میگن، از اینجا با چی کار میکنم؟ ای بر اکسترم نندازم، یعنی توسعه پیدا کنه صفحه ما سعید. این در پایان سعی کنی اکستند از پریویوز از پی بر پریویوز از اس بر اسکیل از یعنی دبلیو بر ویندو از آبجکت یک اشیا را انتخاب میکنی. ما ای را که بر اکستند مندازم انتر میکنم سعی کنی که مشخص پیش روی ما گرفته آورد سعید. بعد از اون ما میتونم که ای را چکار کنم؟ تنظیم کنم بر خود، زومش کم کنم یا زیاد کنم. به خاطر از اینکه شما زوم داشته باشی بر خود در سایبا در این قسمت رایت کلک میکنی میایید اینجا شما چی داری؟ پایان زوم داری بر خود، زومینگ فعال میکنه، این زومینگ که وقتی فعال که این صفحه برای شما میاد جا با جایش میکنه هر جایی خواسته باشه، درست؟ در این قسمت این رو چکار میکنه؟ کلک میکنه پیش میاره، این رو کلک میکنه این رو پیش سر میبره، درست؟ و پس دوباره که میره کلک کنه پیش روی تان میاره داشت. این می خطی رک وقتی شما میبینی از مختصات کمیات وضعیت 10 سانتی از X و 10 سانتی از Y فاصله داره. پس در قسمت شما میتونید که اینو میره چه کار کنید دیگه طول برش بده. حال پیشتر لاین کلک کردیم، حال شارتکتش ایلا مندازیم انتر میکنیم، ایلا که انداختیم از این نقطه کلک میکنیم میبریم با بالا، مثلا او 30 سانتی بود ایره 10 سانتی برش میتیم انتر میکنیم، به این جهت میم 30 سانتی ایره ما برش میتیم انتر میکنیم و به جهت پایان میم اینه چند میتیم برش 10 سانتی میتیم انتر میکنیم. و دیگه ما شما از شکل قطبی هم میتونیم بر خود استفاده کنیم، مثلا میشه داینامیک نباشه، میبینی داینامیک نیست، ایلا مندازم در صفحه میه یا در لاین کمان، میبینی در پایان میه انتر میکنم. حالا از اینجا سعی کنی اسپسیفای فرست پاینت میگن، ما چی کار میکنم؟ اینجا شفت در صفحه بر خود شفت میگیرم و این قوس شروع رو میگیرم، قوس خورده شروع میکنم، اول ادساین میگیرم شفت دو ادساین میشن، ادساین فاصله رو میگه برای ما سیست؟ مثلا از کجا ما فاصله بطور پیش از این ما باید یک نقطه رو بر خود انتخاب کنم و یا یکی که در اینجا ما برش بگویم که از کجا بر ما ده از یک جهت و ده از دیگه جهت انتر کنم. میبینی؟ دیدی انشالا؟ کماندن نیست، لاین همون دازم انتر میکنم، کلش میاد در کجا؟ این به یک قسمت برش میتون میگم ده کاما ده انتر سیست؟ این اینجا ما آن ما چی کار میکنم؟ آن ما شفت میگرم که دو ادساین فعال میشه بر ما، ادساین که فعال شد ما 30 سانتی فاصله شد میتونم شفت گرفته قوس بسته میگرم، اینی زاویه را بر ما میگرم، زاویه قوس رو زاویه را بر ما میگرم، زاویه چقدر باشه؟ صفر درجه انتر میکنم، سعی کنی زاویه صفر درجه شد، بالا چی میشه؟ 90 درجه، درست؟ پس ما چی میکنم؟ دوباره اینی شفت امرای دو میگرم، ادساین فعال میشه، این 20 سانتی فاصله شم میتم، باز شفت قوس شروع را گرفته، زاویه زیر چند میتم؟ 90 درجه، درست؟ حال به این جهت، به این جهت ما چی کار کنم باید؟ فاصله ادساین گرفته، فاصله شم 30 سانتی متر میتم، شفت گرفته، قوس بسته را گرفته، اینی چند میشه برای ما شما؟ باز صفر میشه، صحیح؟ باز برای ما چی میشه؟ یه اگر صفر بگیریم به این طرف میاد 180 درجه میشه، سیز؟ اون 90 درجه شد، این 180 میشه، پس زاویه برای ما 180 است، انتر میکنه. حالا چقدر میشه برای ما؟ زاویه 360 درجه میشه، پس ما شفت گرفته برش چی میکنم؟
میگم که فاصله ما 20 سانتی متر است، شفت گرفته قرص بسته را زاویه ما 300 چند است؟ 60 درجه است. انتر کو 360 درجه بردش به اون طرف. ما منفی 90 میتیم این درس را یا سی را انداخته میره کلک میکنه و سی سرکل میگه، یعنی بستش کمپلیت بسته کو سی را که انداخت منتر میکنه میگه چی میکنه؟ بسته میکنه، کمپلیتش میکنه. این شکل قطبی بود که ما بر شما کار کردم، یعنی از جناها ما میتونه به شکل زاویه کار بگیریم از پیشش. و دیگه ما دوباره آمده ما چی را فعال میکنم؟ یعنی داینامیک اینپوت را فعال میکنم و زمانی که کلک کلک کنم در روی صفحه کل مشخصات بر ما نشان میده. درست شد انشاءالله. اینی مسئله بود، مسئله چی بر ما شما درس دادم؟ مسئله لاین. دیگه ما شما کنستراکشن لاین داره. این لاین لایتنایی است، یعنی از حدود صفحه چی میکنه؟ این عبور میکنه. در اکثر اوقات سنتر لاین هایی که میباشه یک کنستراکشن لاین میتن برای کلش، یک پلان، دو پلان، سه پلان، کلش سنتر لاین شکی میباشه یکی میتن برش. و سابق که امکس رود و ایگل پاینت و دیگه سیول تریدی نبود، سرک هم دینی اتوکت برش جور میکنن، گلایی ها را، شپ ها را، تمام موضوعات ها. باز از کنستراکشن لاین رو وقت هم فایده چی میگرفتن، سود میگرفتن، استفاده میکنن. حالی هم ما شما میتونیم در کنستراکشن لاین کل از این رو من انتخاب میکنم، میایم بالای کنستراکشن لاین کلک میکنم. در کنستراکشن لاین باز هم هر نقطه را مشخص کنیم، ولی این لایتنایی است. اینجا کلک میکنم، سعی کنیم این اصلا این را که کلک کنم انتر کنم، وقتی ما در لیاوت بیایم این از حدود صفحه ما چی کنم؟ اینجا سعی کنیم میبینید از حدود صفحه ما تجاوز کنم. درست؟ یعنی یک لاین لایتنایی است برای ما و شما. پس از این قسمت ما کنستراکشن لاین این شکل هم میتونیم، اما شارتکت از این اکسل است، اکس ال انتر. اما ما در اینجا چی کار میکنم؟ در پایان سعی کنه نوشته از هوریزونتال ورتیکال انگل بیسیک آفست. در اینجا ایچ که برای هوریزونتال کنم در زمین تر کنم این افقی میشه. از جهت اکس این لایه تنهایی است، ما از جهت وای برش قیمت دارم. میگم که از x صفر کاما از y 5 بر ما فاصله بده. ببینید در پایان آمد در ما یک لاین. میبینیم از x صفر کاما از y بر ما چند بده؟ 6 بده. انتر. باز میگم از x صفر کاما از y چقدر بده؟ 8 بده بر ما. انتر. سیست؟ او اندو میکنم یک اندازه زیادتر برش میده. میره اسکیپ میکنم، زاید اندو میکنم، x l انتر h برای هوریزونتال از x 0 کاما از y 5 انتر، از x 0 کاما از y 10 انتر، از x 0 کاما از y 15، از x 0 کاما از y 20 انتر. درست؟ این شکل 0 کاما 25 0 کاما 30 انتر. حالا ما چی کار میکنم؟ باز انتر میکنم، دوباره این تار میکنم. حالا من میخوام ورتیکال بر خود جور کنم. درست؟ وقتی من میخوام ورتیکال بر خود جور کنم، پس وی بر ورتیکال است، این تار میکنم. در این قسمت ما از وای قیمت نمیتونم، از اکس قیمت میتونم، چون وای لایتنایی شده. حالا 5 از اکس کام از وای صفر، 10 از اکس کام از وای صفر، 15 از اکس کام از وای صفر، 20 از x کاما از y صفر. صحیح؟ این شکل نوشته میکنیم که 25 کاما صفر، 30 کاما صفر، انتر. انتر. صحیح شد انشاءالله. این ما شما به شکل هوریزونتال و ورتیکال خودمون میتونیم بسازیم. مرحله بعدی در کنستراکشن لاین چی هست؟ انتر میکنی آماده است. اینجا انگل از براتون، انگل زاویه را میگه. انگل که وقتی ای را برش بندازه انتر کنه میگه زاویه چقدر باشه؟ میگم که زاویه 45 درجه باشه. انتر. حالا نقطه را مشخص بالایش کلک کنیم، اینمی با زاویه 45 درجه چه کار میکنم؟ اگر زاویه را شما بخواید بفهمید که همین زاویه آیا 45 درجه است یا نیست، باز شما چه کار میکنید در این زاویه که مطمئن شوید؟ ای را من انتخاب میکنم، سعی کنید زوم ویندو است، یک نقطه مشخص برام پیش میاره. پس من میایم در کجا این اصابه؟ این مینوی دایمنشن. در مینوی دایمنشن شما زمانی که پایان به انگلر داره اینی لاین انتخاب میکنم و این لاین هم کنسترکشن لاین چطور انتخاب میکنم؟
خب میایم یک لاین دیگه ما برای خود میگیرم از اینجا سعی کنیم لاین انتخاب میکنم، وقتی که لاین انتخاب کردم از این نقطه اومده ما در کجا ده اینجا کلیک میکنم و از این نقطه میام ده اینجا انتر میکنم، میام در کجا دایمنشن انگولار زاویه اینی رو انتخاب کردم و این رو انتخاب میکنم. حالا که این انتخاب کردم این خوب بسیار کلان است، این رو باید ما خود میکنیم که زاویه رو برای ما نشون بده. کمی رزود ما پریویوز کنم پس که انتخاب کرده کمی پیش بیارمش اسکیپ اینو میاریم در کجا در یک قسمت و منفی رو بر خود کلیک میکنیم میبینید اصلا دیدیم. خب چون که اینجا اسکیل و غیر فعال است، مثلا در دایمنشن ما جور نکردیم، دایمنشن باز ما شما جور میکنیم، اون مو زاویه رو بر ما چقدر آوردن شما دادن 45 درجه. ای از کانستراکشن لاین از این حالتش است که ما شما مطمئن شدیم که نیمه 45 درجه است، یعنی نمیفهمید که آیا 45 درجه است بر ما یا نیست. از این زاویه کانستراکشن لاین ما چرا نشان نمیده چرا؟ دو کانستراکشن لاین یا ما یک خط دیگه سرش انداختیم کانستراکشن لاین یک لاین لایتنه ایز باید خاطر نشان میده و رنده نسته فهمیدی؟ تقویتو که کردن دارد زاویه بزلایتنه ای که این زاویه را ما شما تا کجا برای نقطه آغاز از این ما پیدا کنیم که از جمع زاویه بگیرم مبدا گرفته میشه نی؟ مبدا را ما پیدا کنیم که از این زاویه بگیرم. خب دیگه میریم در کانستراکشن لاین اینا سوا بالا از این کلیک میکنیم اینجا ما شما بیسک داریم بیره برای بیسک من دازیم انتر میکنیم. حالا بر ما چی میگه؟ اسپسیفای انگل ورتکس یک زاویه را برای زمین مشخص کن اینی زاویه سیست؟ اف اشت اگرفته که ما یه چه ارتو را غیر فعال کنم این سعی کنیم اون زاویه را گرفتم یک نقطه کلیک کنم میبینی؟ از اون موجه ما میتونم که به هر طرف یک بچرخانم خودم مشخص چرخانده میتونم این را کلک میکنم اوکی میکنم بالاش به شکل به اسم میاد این با بیسک چون با آفست چو کار میکنیم ما شما زمان یک بالای از این کلک کنیم او بر آفست است آفست شما من دازی انتر میکنیم فاصله چقدر باشه میگم فاصله 5 باشه انتر کدا را فاصله میتی این را با فاصله میتون به طرف بالا ایشه با این طرف فاصله میتون ایشه با این طرف فاصله میتون انشاءالله رسیدی به موضوع. اینی بود درس امروز ما در سال خدا کنه که چیز شما دایی استفاده کرده باشه. دیگر روز شنبه بخیر دیگر دوستایتان رو میه باز ما شما رسمی درس خدا شروع میکنیم صحیح شد؟